و همون دالان هایی که شما کامera دارین، هر یک طبقه شعبه پلیس کامera داره، دوربین داره. ساعت چند داخل کابینت شد و از خفای او کی داخل کابینت شد، کی بر اومد، کی نفر به پایان افتید، کی جسد شما پیدا کردین، چگونه افتیده از دوربینا باید هم از ثبت شده باشه. برای یک راننده که به صورت 10 بالا هی کردن از همون صورت معین کرده شده کامراهای بی خطری رو پیدا میکنن، جریمه شون کرده میتونین. برای چی حالت شما گرفتن نمیتونین؟ چرا در حالتهای لازمه کامرای شما کار نمیکنن؟ در سری گلی لاله دختر بردن تجاوز کردین، در یک غار پرتافتین، کامراهاتون کار نکرد. آخران بار چگونه از دوشنبه بیرون شد، کامرا نداشتین. و امروز باز هم باشد حکومت یک مرحله دیگری که دارد جوانها را در شعبه های پلیس میکشه. اصلا اگر ما نظر کنیم بالای وزارت کارهای داخلی و کمیته امنیت، یعنی این دو ساختار به خاطر چی ساخته شده است؟ یکی به خاطر امنیت کشور. همه ما و شما میدونیم که حتی در مرز کشور هم کمیته امنیت دست دارد برای حفظ وطن. خب افسرانی از کمیته امنیت نیز دخالت میکنن و دفاع میکنن. و ما دیدیم که در مسئله دفاع از وطن مرزبان کشور آنها یک ضعیف، یک ناتوان است، یک کمیته فرسوده شده است. و امنیت کشور یعنی باید که امنیت زیر نظارت باشد. یعنی اگر هر جنایتی که در اونجا می شود، هر مشکلاتی که می شود، این دو ساختار وظیفه دار است. وزارت کارهای داخلی نیز و پلیس که اگر که ما با طور دیگر بگیریم، برای چی ساخته شده است؟ یکی را میگذارن ناظر منطقه، ناظر یک منطقه، اوچسکایی که در یک منطقه نظارت میکنه ناظر است. او برای چی است عادتا؟ برای نظارت کردن اون منطقه سفربر کرده شده است. نفر معاش میگیره از بودجه کشور، باید که تا زمانی که مسئولیت داره نظارت کنه اون منطقه را. اما چون این هست نه. چند روز پیش در وحدت توسط رئیس محله یک نفر دعوت کرده شد به شعبه پلیس و از اونجا جسدی بیجانی او با پدر و مادرش تسلیم کرده می شود. همین از حکومت داری، همین از دولت داری، همین از حکومت، همین از وطنی آباد. شما جنگ میخواین، شما خائنان، شما فلانان. آیا همین جنگ نیست؟ آیا همین خونریزی نیست؟ آیا الکی شما دست به خون نزدین و جان صدها کس نگرفتین؟ مگر باز کدام جنگ شما انتظارین؟ جنگ ها در دنیا گوناگون می شود. امروز بعضی از کشورها جنگ های اقتصادی دارند. توسط اقتصاد بزرگترین کشورها را غصب کرده گرفته است. جنگ است. امروز بعضی جنگ های شبکه‌های اطلاعاتی، جنگ های اطلاعاتی توسط اطلاعات میتونن که یک جامعه را ضبط بکنن. رحمانوف هم نیز جنگ های اطلاعاتی فعال است. یک بار فیسبوک ورق بزنین، از کجا پیدا میکنم من نمیدونم، یک نفرایی را که بر مقابل خواب عزت امان گپ میزنن، با مقابل حزبای سیاسی گپ میزنن. اصلا اگر برای زندگی همو را بگیری، برای فردا در خونهشون یک کیلو شکر ندارم. من مطمئن هستم اکثریت همو حتی برای فرداش یه زندگی درست نداره. اگر فردا فرزندش بگه برای من پول بده من تماشا یک پارک میرم، پول ندارم. آخران بار 2 سال پیش کاستومی تنشون خریدگی هستن. آخران بار 2 سال پیش توفلی پاشون خریدگی هستن، یک گروهش. اما باز همه برن حرفای پوچ و بی‌معنی. یعنی اگر ما بودم یا زندگی آرام دارین، یا زندگی خوب دارین، وطن آباد است و اصلا مشکلات ندارین در خونتون، خب حق شما از برای دفاع بکنین. اما برای همه ما و شما معلوم است که حکومت چگونه حکومت است. و من امروز میخوام زیادتر بالای چهره های آشکار صحبت بکنم. برادرانی که میخوایم با ما صحبت کردن، شما حتما در بسیلکه داخل شوید، میتونید که در اونجا ما شما را پیوست کنیم و صحبت با شما داشته باشیم که چرا حکومت امروز چون وزارت، چون کمیته استفاده میبره اما بهترین را میکشه. نواری که برآمده بود شاید برنامه‌های قبلی ما گپ زده بودیم و باز هم همین نوار من برای شما میگذارم، یک تحلیل میکنیم، بحث و صحبت ادامه میدیم. به منزل پدری مهرالدین گدازاده می آیند. به گفته پیوندانش روز 10 اپریل مهرالدین با دعوت پلیس همراه پدرش به شعبه وزارت کارهای داخلی همسایه ها و خویش و تبار برای همدردی به منزل پدری مهرالدین گدازاده می آیند. به گفته پیوندانش روز 10 اپریل مهرالدین با دعوت پلیس همراه پدرش به شعبه وزارت کارهای داخلی شهر وحدت رفت و بیگاه آن روز جسدش را آوردند.
روز جمعه دادرم را باز به واسطه رئیس محله دعوت کردن که عدل شهر وحدت بیاید. از بس که گفت گناه ندارم نمیرم. باز با واسطه رئیس محله چند بار تعیینش کردن. روز چسله دهمی اپریل سال 2021 دادرم به خاطر پدرش خسته به عدل شهر وحدت ساعت 10:00 رفتن. عدل دادرم را درآورده پدرم را نموندن که گاو زن قطیشون. وزارت کارهای داخلی همان شب با نشر خبر گفت مهرالدین گدازاده 31 ساله با مقصد گریختن از جوابگری جنایتی خود را از آشیانه سیوم بینای وحدت با پایان پرتافت. در خبر وزارت آمده است او به 12 حالت دزدی متهم می شد. نظری که یک بار تصور کنین یک نفری که با 12 جرم عیبدار است آیا توسط رئیس محله دعوتش میکنن؟ ای بسبودار، شما دیگر نمود دیگر نظامی ندارین که برای مردم بفهمونین. یک نفری که 12 بار جرم کرده است، دزدی کرده است، آیا اون نفر توسط رئیس محله دستگیر می شود؟ برای یک روسری یک زن رید میکنین، پلیس ها درگیر بگیرش انتظارند. آیا شما برای یک جوانی که دزدی کرده است گویا 12 عمل دزدی شما میگین رئیس محله همون نفر بگو بیایا؟ این چی دروغ است، چی شیطانی است، کی را میخواین فریب کردن؟ ای بس نیست کشتم، بس نیست قتل، نفر بردین تا مردن در شعبه پلیس زدین، به قتلش رساندین، برآمدین در وزارتاتون یک افسانه بابیتون نقل کردین. مردم گاو نیست دیگه، شما را میفهمه. نظر کنید به خاطر گریختن از آشیانه سیوم یک دزد، یک نفری که دزدی کرده بوده است، این قدر جنایت واضح بوده است که میخواد از جنایت بگریزه، وقتی چه از آشیانه سیوم گویا به پایان میپردازد است. این چی نمود تحلیل است؟ این چی نمود برنامه ریزی است؟ این چی نمود خبری است که چاپ کردین در رسانه‌هاتون؟ مگر جانی او انسان یگان زرگوش بود که شما گرفتین از گوشش در پایان پرتافتین؟ مگر این ملت صاحب نداره برای شما؟ از کجا گرفتین شما این فلسفه برنامه‌تون که به خاطر گریختن نفر با پای خودش رفت از شعبه پلیس، دلش پر بوده است، 100% گارانتی داشته است که میرم و برمیگردم و زیاد جریمه دارم. اگر رفت از با پای خود رفت است، کدام دزد، کدام نفری که این قدر جنایت وزبین داشته است میرفت از دست شعبه پلیس تسلیم میکرد است و بعد از او از سهی ماشونه گویا با پایان خودش میپرتافت است، میگرفت است. این چی نمود برنامه است شما میخواین مردم را بدین؟ مردم کم ترک باید بشنه فکر کنه که این چی کار کردیست. یعنی عمر را در وحدت کشتین، یک دفعه جوان کلابی از منطقه کلا بود او را کشتین، یک زن دیگر را بردین تا همون منظرت میخوام تا همون ازاری زن شد دستون تا داخل ازار دست دراز کردین، شما آتش زدین، ازارش آتش زدین. مگر یا اسناد فکت نیست؟ یک زنی 70 ساله بود. اگر واقعا چنین است، ما فکر نکنیم شما در زمان اسماعیل سامانی زندگی داره که دوربین ندارین. گیردی تمام دادگاه و سود، تمام وزارت و اداره ها و تمام شعبه های پلیس با کامرای مخصوص گذاشت نشان داد شده است در اونجا. پس نشان بده نواره که نفر چگونه از طبقه سیم خود را پرد و چگونه در زمین افتید. کنی نوارتون مردم طلب نمیکنه. مردم منطقه وحدت باید امروز با پا میخیز میرفت نزد انم شعبه پلیس. برای ما همو چیپتر انمو ثبتی انمی نوار را از کامراتون برای ما نشان بتین. همین نفر ساعتی چند از آشانه افتیده است. بیاین اینجا و همو دالان هایی که شما کامرا دارین، هر یک طبقه شعبه پلیس کامرا داره، دوربین داره. ساعتی چند داخل کابینت شد و از خفای او کی داخل کابینت شد، کی برآمد، کی نفر با پایان افتید، کی جسد شما پیدا کردین، چگونه افتیده از دوربینا باید هم از ثبت شده باشه.
باید برای مردم نشان داده شود. پدر این نفر باید برود طلب بکنه، باید خش و تبار نزدیکان عزیزان ده ها و صدها نفر برود نزد شعبه پلیس برای ما ثبتی انا همین حالت نشان بتین. شما دوربین دارین روتون سیاه میکنین اگر نمیگین. برای یک راننده به صورت 10 بالا هی کردن از همون صورت معین کرده شده کامراهای بی خطری رو پیدا میکنن، جریمه شون کرده میتونین. برای چی حالت شما گرفته نمیتونین؟ چرا در حالت های لازمه کامرای شما کار نمیکنن؟ در سر گلی لاله دختر بردن تجاوز کردین، در یک غار پرت افتین، کامراهاتون کار نکرد. آخران بار چگونه از دوشنبه بیرون شد کامرا نداشتین. امروز اون نفر از شعبه پلیس کشتین، لط و کوبش کردین، به مرگ رسوندین، برآمدین در سایت وزارتتون که این نفر از آشنا گرفته است. مگر مردم برای شما زرگوش است یا خرگوش است یا مگس است؟ چی است؟ مهردین با آن باور ندارند. و اونقدر جنایتی وزبی نکرده بود که و مجبور شود از بالا خوش دنگله بتید. و نه یگون کشتار کرده بود، نه یگون آدم رو به کارچه زده بود، نه یگون تجاوز جسمانی کرده بود که از جانش بیزار شود و از این شرم بدارد و خودش به کشتار باید کند. خویشاوندان مهردین به آن تاکید میکنند که وقتی کشادن جسد نشانه های شکنجه را در بدن فرزندشان دیدند. فقط دست راسته از این به تو دادگی برآمدگی دست راسته و سر نیمه چپه من همیشه سر به حساب من معلومات عالی دارم متماتیک فیزیک من حساب 5 سانتی متر ایست سکنجه از همیشه سینی پیش هوار سینی عقب درو رفتگی کم بعضو حساب 1 میلیمتر 2 میلیمتر پایین. پسی سر وقتی که پسی سر نگاه کردیم پسی سر خون برآمدگی یگونجا کافیدگی بود، نه پچق مشق نبود. در اداره پلیس شهر وحدت از شرح موضوع خودداری کرده گفته در اداره پلیس شهر وحدت از شرح موضوع خودداری کردن. برای چی؟ نو شما مسئول نفر داخل وزارت داخل شعبه پلیس شما داخل شده است، باید شما کو جواب تین. در جان مردم شما ظلم کردین، نفر کشتین، چرا خودداری میکنین؟ عجیب دولتداری، عجیب ساختار، عجیب ظلم بالا این ملت. من نمیدونم این نمود سیاست، این نمود دولتداری حتی در جنگل سگ و مرغ و خوک و شیر و پلنگ نمیتونه کرده. به اندازه شما به فراست نیستن، حیوانات حتی به فراست نیستن. ببینین جوابی شعبه پلیس ببینین. نفر کو نزد شما رفته است، شما وکیل، شما دعوتش کردین، بیا گفتین شما مسئول این نفرین. در برابر این شما پلیس هستین، محافظ هستین. شما تحلیل ببین، اثبات کارشون ببین. خودداری کردن. برای چی خودداری کردین؟ برای چی؟ برای چی؟ یک زیر کاسه نیم کاسه است، نفر شما کشتین، شما قاتلین، دستان در خون شما است. اگر یک مردم شجاع میشد امروز نه اینکه راهبر این شعبه پلیس، وزیر کارهای داخلی باید به استعفا میرفت، باید سنگسار کرده میشد چون این از احمقاره، باید در نزد قانون جواب میدادن، باید سالهای طولانی یا زندان میرفتن. بار یکم نیست. مردم به اندازه آرام است. نه ای بچه، یک نفر با پای خود شعبه پلیس میره از اون جسدش میبیا، شما باز هم چی را انتظارین؟ پیشکش و یک تکو چی را انتظارین؟ و بار یکم نیست در وحدت چون این حالت، بار یکم نیست.